अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। امروز یه تصمیمی گرفتم. چی؟ من دیگه نمیتونم تو اون خونه زندگی کنم. اما هنوز کار یه طلاق انجام نشده. اون وقت من چطور تو رو ببرم خونه؟ حرفمو خیلی با دقت گوش کن. اگه کار عجولانه‌ای کنی این بار میام تا دم در خونت. خونه من؟ خونه خودته که. ساکت شو. حوصله این حرفاتو ندارم. به درد کاریم میخوری؟ از تو بهتر اون استینه که با یه جمله یه چک 6 لگی جلوم گذاشت. اوه این یعنی این که 2 تا کارت بانکی داری، یکی شهزاد و یکی اسین. خوش به حالمون. چرا خوش به حال تو؟ ببین وقتی به پول نیاز داشته باشیم از اونا میخوایم، هر چقدر خواستیم. دیگه 1 روپیه هم بهت نمیدم. 1 روپیه. حنا من با وکیل حرف زدم و اون به هم گفت هر وقت بخوام میتونم اکسا رو طلاق بدم، اما وقتی که نفقه اکسا و بچه رو پرداخت کنم اون وقت منم 50,000 گفتم. خوبه؟ 50,000؟ کار پیدا کردی؟ من چه نیازی دارم؟ تو هستی. چرا عصبانی میشی؟ 45ش میکنیم. 45 خوبه؟ بالاخره که بچه تو هم میشه. الو علیکم سلام. حتما شما دعوت کنین، من با سر میام. منم خوشحال میشم. این که با سر بیام؟ نه از اومدنتون خوشحال میشم. که اینطور. دیگه چطوری؟
سلام آبجی. اومدن من برای تو چه فایده ای داشت؟ تو که تمام وقت تو اتاقت نشستی. بیا بیرون از هوا لذت ببر. ببین چه هوای خوبیه. نه از هوا لذت میبری و نه هوا برات مهمه و ماشاءالله نبود زنت هم که اصلا برات مهم نیست. شما درست میگی. اما حرف زن این وسط از کجا اومد؟ بی خیال. راستش الینا. ببینم شهزادی این الینا همونیه که با آسین نامزد شده؟ آره همونه. خواهرش میخواد عروسی کنه. یه مهمونی کوچولو گرفت. خب مشکلش چیه؟ میریم مهمونیشون. من که خیلی مشتاقم که این دختر رو ببینم. الینا رو ببینی؟ پس با خاطر رامشا نمیری؟ نه خیر. من فکر میکنم الینا دختر خیلی خوب و عاقلیه و فکر میکنم آستین خیلی پسر خوششانسیه که دختری مثل الینا گیرش اومده. واقعا خوششانسه. و یکی هم مثل حنا. این دوتا اصلا قابل مقایسه نیستن. آبجی، حرف حنا این وسط از کجا اومد؟ البته حرف حنا برای این پیش اومد که اون دختر از نقطه ضعف تو سوء استفاده میکنه برادر. و یکی هم مثل تو که بدون حنا هیچ دیگر رو نمیبینه. پس چی کار کنم؟ اونو که نمیتونم از زندگیم بیرونش کنم. حالا اینا رو ولش کن. بگو کی ما رو دعوت کردن؟ راستش فردا. اونا هممونو دعوت کردن. باشه پس هممون میریم دیگه نه؟ من برم ببینم نوری برای غذا چی درست کرده. ماشاءالله چقدر ناز شده مگه نه؟ DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید.
اون گردنبند الینا رو دیدی؟ آره دیدم. یادته تو عروسی این گردنبند پاره شده بود و ما بردیمش طلا فروشی تعمیرش کنه. این گردنبند دقیقاً همونه. آخه این چطور ممکنه؟ این دیگه یعنی چی؟ من دارم بهت میگم شهزاد این همون گردنبنده. ولی الان چطور گردن الیناست؟ بگو. آخه چرا همینجوری ساکت وایسادی؟ الان وقت ساکت موندن نیست شهزاد. تو باید خودتو عوض کنی. عوض کن و مثل یه آدم قوی یه تصمیم قاطعانه بگیر. من نباید می آمدم. کاش امشب نمی آمدم اینجا. وقتی تو گردن الینا اون گردنبند خانوادگیمونو دیدم نمیدونی چه حالی شدم. تو اصلا میفهمی؟ آبجی من میتونم بفهمم، ولی اینو درک نمی کنم که این گردنبند چطور به دست الینا رسیده. تو واقعا نمیفهمی چطور این گردنبند به الینا رسیده؟ به نظرم بهتره بری از زنت اینو بپرسی. اون حتما جواب این سوالو میده. سلام عزیزم. مبارک باشه روشن. مرسی. من فکر کردم تو نمیای. خدا رو شکر که اومدی. جشن عروسی و خوشی تو باشه و من نیام. مرسی عزیز دلم. ببین این گردنبند تو گردن الینا چقدر قشنگ به نظر میرسه. آره راست میگی. الینا چیزای خیلی شیکی داره، ولی این هم شیکه هم خیلی گرونه. به آدمش هم بستگی داره. اگه من اینو گردنم مینداختم اینقدر به هم نمیومد، ولی ببین به الینا چقدر میاد. عزیزم اینجوری نگو دیگه. تو هم خیلی ماهی. عزیزم خدا رو شکر این گردنبند از خودشونه. تقریبا مرده بودی هنا. مگه فقط یه دونه از این گردنبند تو دنیا هست. تو چقدر احمقی. آی اگه میدونستم همچین آدم‌ها یا دعوت کردی امکان نداشت بیام اینجا. یعنی چی آبسا؟ من اصلا نمیفهمم چی داری میگی. شما چرا اینجوری نگاه میکنی؟ دارم اینجوری نگات میکنم چون با دل مردم بازی میکنی، چون خونه مردم رو خراب میکنی. شما با من حرف میزنین؟ منظورتون رو نمیفهمم. منصور رو که میشناسی. من زن شرعی و قانونیش هستم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو داری به چی فکر می‌کنی؟ نمیتونم چیزی رو بفهمم. چیزی رو نمیفهمی یا اینکه نمیخوای که بفهمی؟
ماشاءالله. امروز ستاره مجلس شدی، خیلی خوشگل شدی. خیلی ممنونم. خواهش میکنم. من چی پس؟ تو که هم ستاره محفلی هم زیبایی محفل. شما هم خیلی زیبا شدین بدون شک. خیلی ممنون. پیش شوهرش داره ناز میکنه. اینو که راست میگی. با اجازتون. گرسنت که نیست. میرم به مهمونا سر بزنم. باشه. ماشاءالله خیلی زیبا و قشنگ شدی. متشکرم. یادته که فردا پرواز داری؟ آره یادم هست. خوب شد که بهم زنگ زدی. تنهایی حوصله‌ام سر رفته بود. نمیپرسی چرا زنگ زدم؟ حتما دلتنگم شدی. واسه همین زنگ زدی؟ اینقدر خوش شانس نیستی. ولی فکر کنم دردسرا تازه شروع شده. زنت کجاست این وقت شب اصلا میدونی؟ من خیلی خوب میدونم که زنم کجاست. من از اون شوهرها نیستم که زنم آزاد بذارم. چیزی که پرسیدم و جواب بده. یکی از دوستای آکساست که میره خارج از کشور. رفته خونش مهمونی. اما تو چرا میپرسی؟ کار خوبی نکردی که منو بازی دادی منصور. منو فریب دادی نه؟ تو و زنت همدست شدین چله های منو فروختین؟ چی؟ چی داری میگی؟ و پیش من حرف مفت میزنی که چله ها گم شده؟ من تو رو اینجا وایسادی؟ مامان الان شهزاد اومده، من بهش میگم خب بعدم باتون حرف میزنم. شهزاد من همش به مامان میگم که شما چقدر نگرانه. الان مامان تو نمیتونه این معما رو حل کنه که گردنبند خانوادگی ما چطوری از تو کمد من رفته تو گردن الینا. یه لحظه، تو به من شک میکنی؟ من بریم داخل، تو خونه بعدا حرف میزنیم. الان مهمونه اینجا. من همین الان میرم خونه. به من دارین تهمت میزنین و شک میکنین، هم خواهر و هم برادر، همتون. اگه اکسا طلا رو فروخته پس پولش کجاست؟ اکسا اگه به هم دروغ گفته باشی در جا میکشمت.
چرا اومدین اینجا؟ واسه کمک بهتون. خیلی ممنون. مگه اینجوری کمک میکنن؟ پس چجوری کمک میکنن؟ داری نزدیک میشی. آره یه خورده نزدیک شدن لازمه مگه نه؟ جناب استین برین اونور. استین، فقط استین. شما برین، من خودم به کارم میرسم. به جون تو من نمیرم. پس مهمونه رو صدا بزنین، غذا حاضری. شهرزاد چطوری تو پسر؟ زن و شما هم اینجایین؟ من فکر کردم شاید به خاطر مریضی مامانتون نتونستین بیاین. راستش میخواستم از شهرزادم بپرسم. چی؟ مامانت مگه مریض شدی؟ نه، حتما سوء تفاهم شده داداش سین. مامان من کاملا خوبه. مامان من خدا رو شکر خیلی خوبه. خدا رو شکر. من فکر کردم که واقعا مریض شده. پس شماها با هم حرف بزنیم، من برم ببینم رامشا خوبه یا نه. خب خوبه خدا رو شکر. راستش همینجوری پرسیدم چون هر چی دقت کردم مادرتون رو ندیدم اینجا. عیبی نداره داداش سین، پیش میاد. شما راحت باشین. پس چند ساعت من برم تدارکاتو ببینم. باشه. فعلا زنده دارش. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. خاله جان با اجازتون. ممنونم پسرم از اینکه تشریف آوردین. خیلی خوش اومدین. خوش اومدین. ممنونم دخترم. اینجا چه خبره؟ چی شده که گفتی زود بیام؟ طلا کجاست؟ کدوم طلا؟ همون طلایی که من اینجا گذاشته بودم. چی داری میگی؟ خودتو به اون را نزن. مگه دیوونه شدی؟ چرا منو میزنی؟ من تو رو زنده نمیذارم. بیا اینجا. منصور. اون طلایی که اینجا گذاشتم کجاست؟ من نمیدونم از چه طلایی حرف میزنی. خودتو به اون را نزن. موهامو ول کن منصور. میدونم که طلا رو فروختی. چند فروختیش؟ از چه طلایی حرف میزنی؟ بار آخره میپرسم. زندت نمیذارم، بگو چند فروختیش؟ به خدا قسم من نمیدونم. خفه شو. در باز کن. الکسا در باز کن.
اکسا در باز کن. در باز کن. درو باز کن وگرنه میکشمت. باز کن درو. خدا رو 1000 مرتبه شکر، همه چی به خیر تموم شد. هر چقدر بخوام خدا رو شکر کنم بازم کمه. اون همیشه از توقعم بیشتر بهم کمک کرده. خب خاله با اجازتون، اگر کاری چیزی داشتین حتما به هم بگین. خیلی ممنونم ازت. تو ثابت کردی که بین پسر و داماد هیچ فرقی نمیتونه باشه پسرم. نه خاله، منم پسرتون هستم. رامشا، من فردا خودم تو رو میرسونم فرودگاه. خیلی ممنون داداش جون. خواهش میکنم. پس با اجازتون من برم. خدا در امان خدا پسرم. آخ دیگه نمیتونم پاشم. نه لطفاً بشین. من برم. خداحافظ. خداحافظ. مامان چقدر امروز شلوغ پلوغ بود. منظورت چیه؟ منظورم اینه که اونا می اومدن یه خطبه عقد میخوندن و میرفتن. دیگه نیازی به این کارا نبود. آره یه دختر کوچیک داشتیم واسش این کارا رو نمی‌کردیم. دخترم داری راه دوری میری. خوبه دیگه. الان دعایی همه رو گرفتی و میری. آره ولی فکر نکنم حنا هیچ دعای خیری کرده باشه. آره منم حس کردم یه مشکلی هست، ولی نفهمیدم اون مشکل چی میتونه باشه. بیچاره داداش شهزاد که حنا گیرش اومده. اوف. مامان من دیگه میرم، واقعا خستم. شما هم بیاین. باشه دخترم تو برو، منم الان میام. من الان نمیدونم چجوری باید از شر این لباس خلاص شم. دیگه نباید با این آدم زندگی کنم، اما کجا رو دارم برم؟ تو خونه مامان با زن داداشم هر روز مثل جهنمه. اینجا هم که واسم مثل جهنمه. حالا که همه جا واسم مثل جهنمه، پس همینجا رو انتخاب میکنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. رامشا نمیدونم، ولی اون گردنبند یه مسئله ای داره. چه مسئله ای؟ تو که خودت میدونی منصور و حنا با هم دوستن. آره. ما از کجا میدونیم؟ شاید حنا به یه دلیل این طلا رو داده به منصور و آکسا نمیدونست که ما شهزاد و حنا رو میشناسیم. الینا تو راست میگی، اما پول اون گردنبندو که به آکسا تو دادی. ولی بازم من فکر میکنم فروغ و شهزاد در این مورد چیزی نمیدونن. اینا رو به خیال به من گوش بده. بعد رفتن من حواست باید خیلی به آکسا باشه. اون بیچاره با یه آدمی در افتاده که نه بهش وفاداره نه ولش میکنه. میدونی رامشا، به پای زنه یه زنجیرای وصل میشه که اگه یکیش باز بشه دومی باز نمیشه. آکسای بیچاره که یه دخترم داره. واسه همین میگم باید حواست بهش باشه. اون دوست توه، منم حواسم بهش هست. تو نگران نباش. میدونستم که همینو میگی. چی بگم دیگه؟ بریم بخوابیم دیگه، خیلی دیر شده.
دنبالش میگردم دیگه. شهرزاد پیدا میشه، باور کن. اون طلا اینجا نیست هنا. خجالت نمیکشی؟ به خاطر یه طلای معمولی با همسرت اینجوری رفتار میکنی؟ اون معمولی نبود هنا. یادگار مادرم بود که میخواست بدتش به همسرم. پس مسئولیت شما بود. مامان شما اون طلا رو بهتون داد که ازش مراقبت کنین. من این وسط دیگه چی کارم؟ کافیه دیگه، کافیه. نقش بازی کردن رو تموم کن. من خیلی خوب میدونم که اون طلا رو به منصور داده بودی. الینا همونو از زن منصور آکسا خریده. چی واسه خودت میبافی؟ من گوش بده، حرفم هنوز تموم نشده. حتما داری فکر میکنی که زن منصور آکسا رو چجوری میشناسه، که نه تو اونو میشناختی و نه دیگران. حالا تو بگو، برم از خود آکسا بپرسم یا خودت میری طلا رو میاری؟ من دارم ازت سوال میپرسم، طلاها رو دوباره برام میاری یا نه؟ اگه تو با من و با این خونه صادق نیستی، منم خیلی راحت میتونم از دستت خلاص شم. من میدونستم، از اول میدونستم که آبجی حتما تو رو بر علیه من میکنه. خفه شو، خفه شو. و هنا، من دیگه اندازه سر سوزنی به اعتماد ندارم. همه طلاها رو میذارم پیش آبجی، پیش اون مطمئن تره. حالیته؟ فکر کردم از اینکه من خریده رو انجام میدم خوشتون نیامد. شما اشتباه فکر میکنین. گرچه وسایل به سلیقه خانواده پسره، پس من مشکلی ندارم. که اینطور؟ حالا فهمیدم منظورتون چیه. شما میخواین خودتون با داداش سیم برین خرید. من بهشون میگم. نه اینجوری فکر کرده بودم و نه همچین خواسته ای داشتم. و اگرم چیزی باشه خودم به اسم میگم، نیازی نیست شما بهش بگید. الو الینا، اصلا صداتون نمیاد. مامانم داره زنگ میزنه، صداتون رو نمیشنوم. بعداً باهاتون صحبت میکنم. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया। بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.